با 4 رکعت نماز خوندن که دنیا متحول نمی شود، با عبادت فردی که تحول ایجاد نمی شود. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. باید خارج بشویم، باید حرکت بکنیم، باید داعی بشویم، باید مبلغ بشویم، اما با ابزار نه بدون ابزار. بدون ابزار نمی شود. ابزار رو باید به کار گرفت. ابزار زمان سرعتی را باید به کار گرفت. ما در عصر سرعت زندگی می کنیم، نباید از ابزار کند استفاده بکنیم. با همون ابزار سرعتی که اونا به غزو و جنگ و تهاجم فکری ما می آیند و در کوتاهترین مدت ما را خام می کنند، روشنفکران ما را خام می کنند، جوانا و تحصیل کرده ما را تهی می کنند، سرمایه های ما را به یغما می برند. ما هم باید از ابزار سرعت در عصر سرعت استفاده بکنیم. نه اینکه دشمن قوی است، ما ضعیفیم. نه اینکه دشمن آمده ما رفتیم. عدم حضور ما حضور دشمن را فعال کرده. عدم پذیرش ما سرمایه های ما دشمن پذیر شدند.